سال 2011 بود که من در اصفهان مدیریت جهانگردی میخوندم. روزای غم انگیز و تکراری داشتم و همیشه به دنبال عشق بودم. دوست داشتم کسی رو توی زندگیم داشته باشم که بتونم بهش عشق بدم و اونم به من عشق بده و همیشه هم در بین همکلاسی‌ها میگشتم دنبال همچین کسی، اما هیچ وقت پیدا نمی‌کردم. تا اینکه یه روز خیلی ناراحت داشتم از دانشگاه میرفتم خونه و اون روز تصمیم گرفتم پیاده برم. از اصفهان تا خونه‌مون تقریباً 20 کیلومتر راه بود و تو دلم به خدا گفتم خدایا لطفاً عشق واقعی منو به من نشون بده. لطفاً اون کسی که واقعاً مال منه، واقعاً کسی که به من میخوره، کسی که میتونه منو درک کنه و من میتونم اونو درکش کنم، لطفاً اونو به من نشون بده، اونو بیار توی زندگی من. من از بچگی میدونستم که عشق بزرگی منتظرم. بعد نمیدونستم عشق کجاست، چجوری میتونم پیداش کنم. همیشه از خدا میخواستم که این عشق رو به من برسه. بعد رفتم دانشگاه، فکر کردم شد تو مسکو چون شهر بزرگه کسی پیدا میکنم که به من بخوره، اما مثلا پیدا نمیشد. و یه روزی بود که از دانشگاه برگشتم خونه و دیگه خیلی جدی از خدا خواستم که عشق واقعی رو به من نشون بده. تقریبا یک هفته گذشت تا اینکه من توی یه سایت بود به اسم لایو موکا که برای آموزش زبان بود و توی اون سایت میشد با اعضای اون سایت چت کرد و در واقع مثل یک سایت تبادل زبان بود. این که مثلا من فارسی بلد بودم و یه نفر دیگه انگلیسی به اون فارسی یاد میدم اگه اون میخواست فارسی یاد بگیره و من از اون انگلیسی یاد میگرفتم. بعد چند روز میگذره این سایت لایو ماکو پیدا میکنم. من حتی یادم نیست از کجا پیدا کردم و اونجا ثبت نام میکنم، میزنم که من زبانم روسیه، میخوام فارسی یاد بگیرم یا هندی. اون موقع تو دانشگاه انگلیسی و فرانسوی یاد میگرفتم و همیشه آرزوم بود که هندی یاد بگیرم. بعد یهو به ذهنم رسید که فارسی هم میشه یاد گرفت. چه زدم میخوام فارسی یاد بگیرم. از اونجایی که جهانگردی میخوندم انگلیسی و فرانسه رو توی دانشگاه یاد میگرفتیم. تصمیم گرفتم زبان روسی هم یاد بگیرم. برای همین رفتم توی این سایت و عضوایی که توی این سایت میخواستن زبان فارسی یاد بگیرن اونا رو پیدا کردم و بهشون پیام دادم، به تقریبا 10 نفرشون. پیامی هم که دادم کپی بود، یعنی یه پیام نوشتم و برای این 10 نفر فرستادم و توی این پیام نوشتم سلام، من میخوام زبان روسی یاد بگیرم و میبینم که خب شما هم میخواین زبان فارسی یاد بگیرین و ما میتونیم به هم دیگه کمک کنیم. لطفا اگر مایل بودید، اگر دوست داشتید به من پیام بدین. چند روز دوباره میگذره میبینم یکی به من پیام میده میگه من زبان فارسیه، میخوام روسی یاد بگیرم، بیاد به هم کمک کنیم. و یک هفته گذشت تا اینکه یه روز یه پیام دریافت کردم و اون پیام از کی بود؟ از آناستاسیا. گفتم باش بیا کمک کن بیام. جواب دادم. بعد رفتم یه هفته نامدم اونجا. بعد یه هفته میگذره میرم پسر جواب داده گفت بیا تو یاهو حرف بزنیم. بهش گفتم که این سایت یکم سخته، بریم توی یاهو مسنجر و اونجا با هم چت کنیم. حالش نداشتم باش چت کنم. گفتم باشه ببینیم چی میشه. اون اصلا عکس پروفایل نداشت، یعنی من اصلا حتی نمیدونستم چند سالشه و نمیدونستم دقیقا کیه. اما خب برای اینکه خواستیم زبان یاد بگیریم شروع کردیم با هم حرف زدن. چند شب با هم حرف زدیم در مورد زبان و فیلم و آهنگ و کتاب و کم کم دیگه هر شب با هم حرف میزدیم.
هر شب که از دانشگاه برمیگشتم احساس می‌کردم دلم می‌خواد باش حرف بزنم. و اولا همش با انگلیسی با هم حرف می‌زدیم، برای هم دیگه آهنگ می‌فرستادیم، شعر می‌فرستادیم و برای من خیلی جالب بود که موقعی که بهش گفتم که چند سالته، اون گفت که تو حدس بزن که من چند سالم، چون من عکسش هم حتی ندیده بودم، نمیدونستم چند سالشه واقعا. همینجوری از روی حرفایی که میزد احساس کردم باید خیلی سنش بالا باشه، احساس کردم خیلی آدم پخته ایه. گفتم که احتمالاً 35-40 سالت باید باشه و اون خنده گفت که نه، من 19 سالمه. و این خیلی برای من عجیب بود. یه روزی بود یهو آنلاین نشد، من نمی‌دونستم چی شد، کجا رفته، چی نگفته، آنلاین نشد. تقریبا هم یه هفته آنلاین نبوده. من خونه خواهرم تو اصفهان زندگی میکنم، خونه پدرم توی روستاست، 20 کیلومتر با اصفهان فاصله داره و اونجا اینترنت نداره. ما تقریبا یک هفته با هم حرف زدیم و بعد از یک هفته با خواهرم با هم رفتیم اونجا و من دیگه آنلاین نشدم. اون روز فهمیدم که دلم خیلی براش تنگ شده. دیگه همیشه آهنگی که فرستاده گوش میکردم، هیچی نمیفهمیدم اما حس خیلی خوبی به من میداد، حس عشق میداد. تو این یک هفته احساس کردم خیلی دلم میخواد باش صحبت کنم دوباره، احساس کردم دلم خیلی تنگ شده براش، حتی با اینکه هنوز عکسش هم ندیده بودم. همش منتظر بودم که بریم اصفهان و برسم به اینترنت و بتونم باش حرف بزنم. بعد براش ایمیل زدم، گفتم پس کجا رفتی، چی شد؟ و یه روز بعدش جواب داد، گفت من رفتم راستا خونه بابام، اینجا اینترنت نداره. گفت چند روز دیگه میام. من دیگه همش منتظر بودم که این میاد دوباره برام حرف بزنیم. سال اول اینجوری گذروندیم، همیشه انگلیسی چت میکردیم هر شب تا نصف شب، همه چیز میگفتیم، تعریف میکردیم. خیلی موقعم اینجوری میشد که من به چیزی فکر میکردم، اگه مثلا تو دانشگاه بودم یا همینجوری تو خونه بودم چیزی فکر میکردم، بعد مجید SMS میفرستاد به اون فکری که تو ذهنم بود جواب میداد. همیشه تعجب میکردم که چجوری میتونه ذهن منو بخونه. هنوز همون ندیده بودیم. و از همون اول همیشه سعی میکنیم به هم دیگه راست بگیم، حقیقت رو بگیم. هیچ وقت به هم دیگه دروغ نگفتیم. وقتی که من از اون چیزی میپرسیدم، اون عین واقعیت رو میگفت، چیزی پنهان نمیکرد. ترسی نداشتیم از اینکه به هم واقعیت رو بگیم، چون خب واقعا هم سخته که توی اینترنت به کسی اعتماد کنیم و خوبی رابطه ما از همون اول این بود که هیچ وقت به هم دیگه دروغ نگفتیم. مجید پروفایلش عکس داشته، اما من شک داشتم آیا این عکس واقعا مال خودشه یا نه، چون عکسش یه جورای هنرمندی بود. من شک داشتم واقعا مجید چه شکلیه. و وقتی اولین بار دیدمش فکر کنم 2 ماه شده بود که با هم چت میکردیم و احساس کردم که واقعا میتونه شوهرم باشه. حسم گفت که واقعا شوهرمه. وقتی اولین بار برای من عکسش رو فرستاد، خیلی برای من عجیب بود، یه چیز خاصی بود و اینقدر خوشحال شدم با دیدن عکسش. البته خب حتی قبل از اینکه عکسش رو بفرسته من واقعا احساس کردم خیلی عشق زیادی دارم بهش و احساس کردم حتی نمیتونم دیگه انگار بدون اون باشم، نمیتونم بدون اون زندگی کنم. و اما عکسشی که دیدم دیگه بیشتر مطمئن شدم، احساس کردم که آره واقعا این عشق حقیقی منه. بعد تقریبا 1 سال با هم توی اینترنت چت میکردیم، حالا یا صوتی یا تصویری یا فقط در حد نوشتن. اون موقع هیچ کدوم از ما اسمارت فون نداشتیم و اصلا این گوشی‌های ساده که فقط میشه باش SMS بفرستی و موقعی که اینترنت نداشتیم برای هم SMS میفرستادیم. و بعد از 1 سال دیگه خسته شدیم از اینترنت، به خودمون گفتیم آیا واقعا اصلا این
رابطه‌ای که ما داریم واقعیه یا فقط یه رابطه مجازیه؟ اگر ما همدیگه رو توی واقعیت ببینیم چه حسی به هم میگیریم؟ آیا اون موقع مثل الان اینقدر عاشق هستیم؟ تقریبا 1 سال گذشت، تعطیلات تابستونی شروع شد و من 2 ماه تعطیل بودم. میخواستم بیام ایران مجید رو ببینم، چون که مجید سربازی نرفته بود، نمیتونست بیاد روسیه و من تو مسکو تنها زندگی میکردم. فقط دختر خاله اینجا تو مسکو بود و چون که همه تو روسیه فکر میکردن که ایرانی هم مثل تروریست میمونن، به پدر و مادرم نگفتم. رفتم خودم بلیط هواپیما گرفتم، ویزا درست کردم، برای سفر آماده شدم. هر کم تو دانشگاه میفهمید که من میخوام برم ایران پیش کسی که فقط تو اینترنت میشناسم، میگفتن پیش کی داری میری؟ اصلا تو نمیشناسیش، میتونه اتفاق بد بیفته برای تو. و من به همه گفتم نه، من کاملا میشناسمش و 100% بهش اعتماد میکنم و هیچ شکی ندارم که اتفاق بد برای من نمیفته، اما کسی باورش نمیشه. اینجوری رفتم ایران برای 2 هفته. فقط دختر خاله میدونست که من رفتم ایران. خلاصه وقتی که آناستاسی تصمیم گرفت بیاد تهران، من به خانواده‌ام گفتم که یه نفر داره از روسیه میاد و من میخوام برم مثل تور لیدرش باشم، چون میترسیدم بهشون بگم که مثلا کسی اومده که من دوستش دارم یا کسی اومده که من میخوام حتی باش ازدواج کنم و خارجیه، چون که جهانگردی میخوندم. خب یه چیز عادی بود دیگه. احتمالا اونا هم فهمیده بودن که این حقیقت نداره. اما خب پدرم قبول کرد، گفت خب باشه برو و رفتم تهران. خلاصه رسیدم فرودگاه تهران، از هواپیما آمدم پایین، چمدونمو برداشتم. ولی همیشه دنبال مجید میگشتم، خیلی استرس داشتم، همش فکر میکردم در واقعیت مجید چه شکلیه. خیلی استرس داشتم. گفتم یعنی آخه چی میشه وقتی آناستاسیا میاد؟ دقیقاً چه شکلیه؟ آیا دقیقاً همون چیزی که توی عکس دیدم؟ آیا اون حسی که بهش داشتم واقعاً همونه؟ تا اینکه آناستاسیا اومد و ما نمیتونستیم همون پیدا کنیم اول و اونم تلفن نداشت که من بهش زنگ بزنم. برای همین گوشی یه نفر دیگه رو گرفته بود که توی هواپیما باش آشنا شده بود. به من زنگ زد و گفت که من مثلا ترمینال فلانم کنار پله و خلاصه بعد از نیم ساعت فکر کنم طول کشید که ما تونستیم همدیگه رو پیدا کنیم و وقتی رسیدیم به هم، یعنی یادمه که دقیقاً از پله ها، از پله برقی داشت میومد پایین و دیدمش و منو دید، هر دوتا شوکه شدیم. بعد به هم دیگر نگاه میکردیم، لبخند میزدیم، اصلا نمیتونستیم حرف بزنیم. صحنه جالبی بود، اینکه مثل فیلم‌های هندی شده بود. که همینجور فقط به هم نگاه میکنیم، به چشم هم، و نمیدونستیم چی بگیم. وقتی هم که رفتم پیشش بازم همینجور به هم نگاه میکنیم و من نمیدونستم چی بهش بگم، اونم نمیدونست چی بگه. همینجور به هم نگاه میکردیم و لبمون خوش شده بود، زبونمون خوش شده بود، نمیدونستیم چی بگیم، تکون نمیخورد هیچی، اصلا حتی سلام و هیچی هم نکردیم. اینقدر استرس داشتیم. و من بهش گفتم پس چمدونت بده به من. چمدونو گرفتم، گفتم بیا بریم یه اتوبوس چیزی پیدا کنیم بریم خونه دوستم. و همینجور که میرفتیم بازم همینجور به هم نگاه میکردیم. اینجا دیگه خیلی هندی شده بود، مثل فیلم‌های هندی که 10 دقیقه فقط همینجور به هم خیره میشن. رفتیم تهران به مینیبوس، اینجا خونه یکی از دوستان که تو سایت کارچ سورفینگ پیدا کردیم. یه دختر روسیه که با پسر ایرانی ازدواج کردن. بعد یه شب خونهشون بودیم و نصف شب بازم نشسته بودیم و به هم دیگر فقط نگاه میکردیم، اصلا حرف هم نمیزدیم، فقط نگاه میکردیم. رفتیم توی شهر، گشتیم تهران و شبش بلیت گرفتیم، بلیت اتوبوس که بریم اصفهان، بریم خونه خواهر من. توی مسیر تو اتوبوس دوباره همینجور به هم نگاه میکردیم و حتی به هم دست هم نمیزنیم، فقط نگاه میکردیم. بعد یه خلاصه رسیدیم اصفهان، رفتیم خونه خواهرم. تقریبا 2 هفته تو اصفهان بودیم، خونه خواهر مجید، که هر روز میرفتیم تو شهر میگشتیم،
هر دفعه مجید جای جدید منو میبرد، غذا جدید به من نشون میداد، با فرهنگ آشنا میکرد. خیلی تو بازار میگشتیم، تو بازار میدون. اونجا خیلی خوشم اومده بود چون تا حالا همچین جایی ندیده بودم. کلا اون موقع همه چیز مثل حس داستان 1001 شب بود برای من. اینقدر همه چیز جدید بود، جالب بود، انگار خواب بود همه چیز. بعد که کل اصفهان گشتیم بازم یکم وقت داشتیم، نمیدونستیم چه کار کنیم، کجا بریم و رفتیم ورزنه. اونجا یه شب تو کویر موندیم. شبش هم ماهتاب بود، خیلی فاز عاشقانه‌ای بود، همه جا آبی بود به خاطر نور ماه، باد می اومد، خیلی قشنگ بود، مثل تو فیلم بود. Oh, where are we? I don't know, we're lost. Yes, you're I don't have lost. water, I'm going to die. No, it's very little for a day. Okay, we will die tomorrow. It's become very hot. Oh, whatever, you make your water. وقتی که 2 هفته تموم شد دیگه آناستاسیا باید میرفت، چون که ویزاش 15 روز بیشتر نبود. دیگه تعطیلاتم تموم شد، باید برمیگشتم روسیه و اینقدر سخت بود که از هم جا داشتیم. کل مسیر تو فرودگاه تهران فکر کنم گریه میکردم. خیلی سخت بود، خیلی غم انگیز بود اینکه 2 هفته با هم بودیم و فهمیدیم که واقعا انگار برای هم اصلا ساخته شدیم، برای هم انگار اومدیم توی این دنیا و چقدر به هم شبیه‌ایم، چقدر حسمون به هم میخوره، فکرمون به هم میخوره و واقعا سخت بود جدا شدن. بعد که سوار هواپیما شدم اینقدر غم بود تو قلبم که نفهمیدم چطور شد رسیدم مسکو. بعد که رسیدم مسکو دوباره اینقدر ناراحت بودم که تو چند روز بعدش هیچی نمیتونستم بخورم و فکر کنم یه 2 هفته طول کشید تا عادت کنم که مجید کنارم نیست. یادمه چشمم که میبستم احساس می‌کردم مجید اینجاست کنارم. من که چشم باز میکردم دیدم نیستش و اینقدر گریه میکردم که الان که یادش افتادم اشکم در اومد. اینقدر غم انگیز بود و از همه چیز این سخت‌تر بود که نمیدونستی در آینده چی میشه، حتی نمیدونستی آیا بازم میتونی همدیگر رو ببینیم. فقط همون 2 هفته برای ما میمونه چون که خانواده مجید موافق نبودن، خودش نمیتونست بیاد، سربازی نرفته بود، پول نداشته برای وثیقه بذاره، منم نمیدونستم باید چی کار کنم. و دوباره 1 سال با هم دیگه چت میکردیم. آناستاسیا توی مسکو دانشگاه میرفت، زبانشناسی میخوند و من توی اصفهان مدیریت جهانگردی میخوندم و کارمون شده بود همین که هر روز بعد از دانشگاه بریم سراغ کامپیوتر و با هم دیگه چت کنیم و در مورد همه چیز با هم حرف میزدیم، در مورد هنر، فرهنگ، اقتصاد، عشق، آهنگ، هر چی. من برگشتم مسکو و فهمیدم چون که میخوام با مجید باشم باید فارسی حرف بزنم، باید فارسی یاد بگیرم و جدی رفتم تو کارش. یه خودآموز داشتم اونجا، الفبا یاد گرفتم، نوشتن یاد گرفتم، خوندن. سعی میکردم بعضی وقتا با مجید به فارسی حرف بزنم اما خیلی سخت بود برای من، بیشتر انگلیسی حرف میزدیم. بعد دیگه دوباره تابستون شد، میخواستیم همون ببینیم و من همیشه منتظر بودم که این دفعه مجید بیاد و بهش مسکو نشون بدم. بعد من خیلی دوست داشتم که این بار من برم روسیه و برای اینکه برم باید وثیقه میذاشتم 15 میلیون تومان و من هیچی پول نداشتم، هیچ کاری هم نداشتم که بتونم این وثیقه رو بذارم. به بابام گفتم که
لطفا اگه میشه بیا برای من وثیقه بذار که من برم. اما خب چون اون میدونست که من به خاطر آناستاسیا میخوام برم و چون مخالف بود با این قضیه قبول نکرد تا اینکه دوباره تابستون شد و هم آناستاسیا تعطیل بود و هم من. بعد داداشش اومده بود مسکو و گفت که 100% باباش در هیچ شرایطی قبول نمیکنه، اصلا از فکرش باید بریم بیرون. و اونجا من فهمیدم که دوباره باید خودم بیام، چون که بعد از 1 سال فرصت 2 ماهی که داشتم نمیتونستم از دست بدم و تصمیم گرفتم برای کل تعطیلات تابستون برم ایران. و به مجید گفتم، اون گفت بیا، اما کجا زندگی کنیم؟ چی کار کنیم 2 ماه؟ نمیتونیم که بریم خونه بامی، خونه خواهرم 2 ماه بمونیم. و بعد یهو مجید ایده داد که بریم سفر 2 ماه. وقتی کسی به ما خونه نمیده کل ایران خونه ما میشه. و چون که دانشجو بودیم، پول خیلی کم داشتیم، تصمیم گرفتیم که سفرمون با هیچ هایک باشه و خونمون تو کاوچ سرفینگ یا از شبت چادر بزنیم. خلاص هرچی پول داشتم آوردم، مجیدم هرچی پول تونست جمع کنه و با خودش آورد. من به پدر و مادرم قضیه رو گفتم که من با آناستاسیا میخوایم بریم ایران گردی و برای اونا خیلی سخت بود قبول کردن این. هنوزم وقتی بهش فکر میکنم که چقدر اونا ناراحت شدن، واقعا خودم ناراحت میشم که پدرم دیگه حتی میخواست گریه کنه که چرا من میخوام با یه دختری که نامحرمه، اصلا زیاد نمیشناسمش، میخوام برم سفر. و منم خب توی روستا بودم، کشاورزی میکنم. دقیقاً روزی که برنج کاشتم، برنج میخواستم برای خودم بکارم، یعنی خودم میخواستم بکارم که مثلا پول در بیارم باشه. و برنج رو کاشتم و دقیقاً روزی که کاشتم تموم شد، بعد از ظهرش رفتم خونه، کوله پشتی براشتم، گفتم من دارم میرم و همه شوکه بودن. گفتم آخه تو کجا داری میری؟ گفتم من دارم میرم که برم ایران گردی کنم با آناستاسیا. و یه کوله پشتی کوچیک بود که داداشم بهم داده بود. با اون کوله پشتی رفتم تهران، وسایلمو برداشتم، یکم وسایل، یکم لباس. و با اینکه بابام راضی نبود اما به من یکم پول داد، گفت که این پول داشته باش با خودت که نیازت میشه. دقیق یادم نیست که من چقدر پول داشتم یا آناستاسیا چقدر پول داشت، اما پولمون با هم دیگه شد 1,500,000 تومان. و این جریان مالی که بود 8 سال پیش، یعنی ما 8 سال پیش با 1,500,000 تومان می‌خواستیم سفر کنیم دور ایران. خلاصه آناستاسیا اومد تهران، رفتم فرودگاه پیشش، با هم دیگه رفتیم خونه یکی از دوستامون. 3 شب اونجا بودیم ما خب چون که می‌خواستیم سفر کنیم، ایران گردی کنیم و چون پول کم داشتیم گفتیم باید هیچ هایک کنیم. هیچ هایک چیه؟ اینکه به جای اینکه با اتوبوس و تاکسی و اینجور چیزا سفر کنیم، بریم کنار خیابون و با ماشینای گذری بریم، ماشینایی که مسیرشون به مسیر ما میخوره یا ما به مسیر اونا میخوریم، اونا ما رو ببرن به مقصدمون. و برای اینکه اینطوری سفر کنیم نیاز به تجهیزات داشتیم، کوله پشتی، ظرف، زیرانداز. با 600,000 تومان وسیله خریدیم. یه کوله پشتی خریدم که کوله پشتی کوهنوردی بود، یه مایتوبه با کتری هدلایت، یه دونه بالش، چون پولمون خیلی نبود یه بالش گرفتیم، 2 تا بالش نگیریم، بالش بادی، و یه چادر گرفتیم که موقعی که نمیتونیم توی خونه بخوابیم، موقعی که کسی قبول نمیکنه ما بریم خونهشون، بتونیم توی چادر بخوابیم. و قبل از اینم که آناستاسیا بیاد ایران، تمام برنامه ریزی رو انجام داده بود. یه لیستی درست کرده بود از اینکه مثلا روز فلان ما باید فلان شهر باشیم و این جاذبه ها رو باید ببینیم و خونه مثلا فلان شخص باید بریم. این اشخاص ما چجوری پیدا کردیم؟ از سایت کاوچ سرفینگ. من قبل از اینکه با مجید ایران گردی کنیم هیچ وقت اهل سفر نبودم، اصلا زیاد از خونه دوست نداشتم برم. همیشه تو خونه میشستم کتاب میخوندم یا زبون یاد میگیرم چیز دیگه. اما چون میخواستم با مجید باشم هرچی گفتن قبول کردم. اولین بار بود که با تو چادر میخوابیدم یا تو طبیعت غذا میخوردم. همه چیز خیلی جدید و جالب بود و فهمیدم که از این سبک سفر خیلی خوشم میاد، چون که حس آزادی میده و
میتونی با خرج کم راحت زندگی کنید، از همه چیز راضی باشین، خوشحال باشی و فهمیدم ما به یه چیزی خیلی کوچیک نیاز داریم و کل دنیا میتونه خونه ما باشه. اصلا نیاز نیست ما تو 4 دیوار باشیم، تو خونه بمونیم برای اینکه خوشحال باشیم. مهم این که اون شخص که کنارته بهش عشق داشته باشه و همه چیز حل میشه. البته این 2 ماه ایران گردید چون شرایطش خیلی سخت بود، خسته میشدیم، از صبح تا شب باید ماشین مختلف جای میرفتیم، کولی پشتی میبردیم، غذا دیر به دیر میخوردیم، شاید بعضی وقتا بعد میخوردیم و همون دیر به دیر نرفتیم. شرایطش خیلی سخت بود. ما با هم بعضی وقتا دعوا میکردیم و همون خوب نمیشناختیم، نمیدونستیم باید چجوری با هم درست رفتار کنیم، مشکلات زیاد داشتیم، اما با این حال خیلی خوش گذشت. 2 ماه ایران گردی یکی از بهترین خاطرات زندگیمون شد و کلا رو کل زندگیمون تاثیر داشته، چون که همونجا ما فهمیدیم که باید همیشه تو سفر باشیم، همیشه فرهنگ جدید ببینیم، با مردم آشنا باشیم و فهمیدیم که ما نمیخوایم یه جا بمونیم و از اون موقع تصمیم گرفتیم که هرچی میخوام بخریم مال سفر باشه. از اونجایی که این ویدیو خیلی طولانی میشه، ویدیو رو 2 قسمتش کردم و قسمت دوم به زودی آپلود میکنم و برای اینکه از دست ندی اگه تا حالا سابسکرایب نکردین همین الان سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش هم بزنید. که حالا سوال داری میتونین اینجا بنویسین توی جواب کامنت. میده. و میتونید پیج مجیدم تو اینستاگرام فالو کنید، به زودی عکس بیشتر اونجا میذاره، روسیه از خودش مینویسه. و اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، دوست نداشتین دیسلایک کنین و توی کامنت بنویسین که چرا دوست نداشتین که ویدیومو بهتر کنم. خب هم؟ سنگ خدافز. تا ویدیوی بعدی فعلا بدرود.